امروز هم با معرفی یکی دیگر از فیلم‌های برتر سینمای جهان با شما عزیزان هستیم. با من همراه باشید. 20,000 سال قبل، پدرم همیشه به هم میگفت وقتی هیچ رهبری نباشه خودت باید رهبر بشی. زنده موندن آسون نیست. برای زنده ماندن با هم متحد می شوند. آلفا. دشمنی که دوست می شود و پسر بچه‌ای که به یک جنگجو تبدیل می گردد. شاهد پیوندی باشید که دنیای ما را برای همیشه تغییر داد. در چین افسانه جنگجویان بی‌رقیب برای همیشه بر سر زبان‌ها بوده. این جنگجویان جزو برترین مبارزان بودند که قدرت‌های خود را از الهگان و زمین می‌گرفتند. هر اتحادی با آنها باعث افزایش قدرت می‌شد و هر نبردی آنها را قوی‌تر می‌کرد. اونا می‌تونستن قدرت کیهانی باور نکردنی رو در بدن خودشون داشته باشن. جنگجویان بی‌رقیب توسط الهگان انتخاب می‌شدند و برای اداره کردن ارتش‌های بزرگ و تسخیر جهان به دنیا می‌آمدند. شما می‌تونین بگین جنگجویان بی‌رقیب برگزیدگان هستند.
سلاح‌ها سرنوشت و روحیه دارن. اونا صاحب خودشون رو انتخاب میکنن. هرچه مخالفای بیشتری بکشن، سلاح‌ها هم قوی‌تر میشن. یادتون میاد سلاح‌های ما از سنگ معدن خون ساخته شده؟ اونا قدرتمندتر میشن چون خون بیشتری می‌نوشن. اگه خون صاحب سلاح باشه چی؟ چیزی نبودیم جز یه فرقی از اینکه تو اومدی از نمی که من نشان دادی بابت منه که نجاتت بدم. سلسله جنگجویان یه موجود میرا جرأت میکنه نامیرا رو بکشه. تو لیاقت نداری یه انسان باشی. تو خود شیطانی. اگه میخوای دخترتو پیدا کنی این آخرین فرصتته. تانجری تو کجایی؟ پیدات بکنی. چطور جرأت کرده یه فرمان روا رو بکشه؟ امید انسانهای میرا چه بیهوده است. زنده بودنم معنا داره. رمان میتونه واقعیتو تغییر بده؟ من باور دارم که میتونه. هر اهریمنی که از مرز عبور میکرد به عنوان یکی از بازماندگان امپراتور اهریمنها در نظر گرفته میشد. آنها بلافاصله دستگیر شده و در زندان مهار کننده زندانی می شدند.